این هفته سراغ رولی رفتیم که سیاهی و سکوت رو تبدیل به سبک زندگی کرد. دختری که دور از دنیای رنگی زیر نگاه سرد و بی احساسش یک هوش کارگاهی و ذهنی پیچیده برای حل معما پنهان کرده. بله، ونزدی آدامز. خوش اومدید به شماره 5 از پادکست رول، جایی که رول ها فقط بازی نه بلکه زندگی میشن. با ما همراه باشید تا دور از روزمرگی حوصله سربر آدم ها غرق دنیای فانتزی ونزدی بشیم. این نقش مثل خیلی از رول‌های ماندگار دیگه یک شبه به وجود نیومد. شخصیت ونزدی آدامز اولین بار سال 1938 توسط کاریکاتوریستی به اسم چارلز آدامز خلق شد. اما جالبه بدونید که اون موقع هنوز اسمی نداشت و فقط به اسم دختر بچه شناخته میشد. خانواده آدامز اولین بار به صورت کمیک‌های تک صفحه‌ای در مجله نیویورکر چاپ شدند و تا دهه‌ها ادامه پیدا کردند. بعد از این محبوبیت، این خانواده راهشون رو به تلویزیون و سینما هم پیدا کردند. اولین سریالی که از خانواده آدامز ساخته شد همون سریال نوستالژیک و سیاه و سفید سال 1964 بود. اینجا بود که اسم ونزدی برای این شخصیت انتخاب شد. لیزا لورینگ اولین کسی بود که این نقش رو ایفا کرد، ولی نسل‌های جدیدتر ونزدی رو بیشتر با بازی کریستیانا ریچی در فیلم‌های دهه 90 میشناسند. اما سوال اینجاست که چطور تیم برتون و جنا اورتگا با همکاری نتفلیکس تونستن بعد از این همه سال این رول رو دوباره زنده و حتی محبوبترش کنن. تیم برتون که خودش استاد خلق دنیای عجیب و غریبه، انگار بهترین انتخاب برای کارگردانی سریال ونزدی بود. او تونست با اضافه کردن المان‌های فانتزی، معمایی و کمی اکشن یک لایه جدید به این دنیای آشنا اضافه کنه. جنا اورتگا هم که با بازی درخشانش ونزدی رو از یک شخصیت فرعی به یک قهرمان اصلی تبدیل کرد و حالا با حضورش به عنوان تهیه کننده در فصل دوم نشون داد که عمیقاً با این کاراکتر درگیر شده. فصل دوم سریال هم که به تازگی پخش شده بیشتر روی قدرت‌های ماورایی و ذهنی ونزدی تمرکز داره و به گذشته این خانواده تاریک بیشتر پرداخته. جنا اورتگا در 27 سپتامبر 2002 در کالیفرنیا به دنیا اومد. او از 6 سالگی علاقش رو به بازیگری نشون داد و در 8 سالگی به کمک مادرش کارش رو به صورت حرفه‌ای شروع کرد. اولین تجربه حرفه‌ای جنا در سال 2012 بود، جایی که به عنوان نقش میهمان در سیتکام راب و همچنین در سریال جنایی CSI نیویورک ظاهر شد. اما نقطه عطف کارنامه‌اش بازی در نقش جین جوان در سریال جین باکره و بعد از اون نقش اصلی در سریال گیر افتادن در وسط از شبکه دیزنی بود. این نقش‌ها باعث شدن که جنا اورتگا در تلویزیون شناخته بشه. با این حال اوج موفقیت و شهرت جهانی جنا اورتگا
با سریال ونزدی رقم خورد. این نقش باعث شد که او به عنوان یکی از ستارگان نوظهور هالیوود مطرح بشه و لقب ملکه وحشت نسل زد رو از رسانه ها دریافت کنه. این موفقیت‌ها جوایز و نامزدی‌های زیادی رو برای اورتگا به همراه داشت. نامزدی گلدن گلوب برای بهترین بازیگر زن سریال کمدی یا موزیکال در سال 2023. نامزدی جایزه امی برای بهترین بازیگر زن نقش اول در سریال کمدی در سال 2023. برنده جایزه MTV Movie and TV Award برای بهترین اجرای بازیگر در یک سال در سال 2023. این جوایز و موفقیت ها نشون میدن که جنا اورتگا با وجود سن کم تونسته استعداد و توانایی خودش رو به اثبات برسونه و نقشی ماندگار در تاریخ سینما و تلویزیون از خودش به جا بذاره. نقش ونزدی آدامز در طول دهه‌ها از یک کاراکتر کمیک به یک نماد فرهنگی تبدیل شده. از اون دختر بچه بی احساس دهه 1960 تا ونزدی تلخ و باهوش دهه 90 و حالا با بازی درخشان جنا آینه‌ای برای نسل جدید شده. ونزدی جدید نمادی از نسلیه که میخواد متفاوت باشه و از قالب‌های از پیش تعیین شده فرار میکنه. او به ما نشون داد که لازم نیست برای دیده شدن حتما رنگی و پر سر و صدا باشیم. میشه با سکوت، نگاهی سرد و هوش و استعداد بالا خودمون رو به دنیا ثابت کنیم. رقص معروف ونزدی که خودش طراحی کرده بود فقط یک رقص نبود، بیانیه‌ای بود برای نسلی که از چارچوب‌ها خسته شدن. و همینطور استایل ونزدی از لباسهای سیاه و سفیدش گرفته تا موهای بافته شدهش فقط یک مد نبود، یک زبان بود برای بیان شخصیت. اون نمادی از قدرت زنانه و خودآگاهی بود که به جای تلاش برای جذب بقیه به دنبال فهمیدن خودش بود. ونزدی به ما یاد داد که گاهی اوقات بزرگترین قدرت در سکوت و متفاوت بودنه. ممنون که با ما همراه بودید در شماره 5 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، اینستاگرام و پادگیرهای معتبر دنبال کنید. اینجا رول تو شروع میشه.